سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. یه 8 تا کاسه با 8 تا خوشمزه جوزه کباب و کباب کوبیده. خیلی ممنون. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب بریم سراغ معلم ها و معلم ها رو سوار ماشین کنیم و ببریم مدرسه. واقعا هوا سرده، خیلی سرد شده دوستان. بازن همون مسئله همیشگی، دوباره باید منتظر بمونم تا اون یکی معلم بیاد و واقعا هوا سرده. باز زودتر بریم و جرن کلیه دردم دوباره شروع بشه. زنگ زدم با معلم، گفتم نیومدی؟ گفت هوا سرده، بیا جلوی خونه منو سوار ماشین کن. و واقعا نمیدونم چی بگم و فقط به خاطر دانش آموزان رفتم، میخوام برم دنبالش و جرنه باید بدون اینکه سوار ماشینش میکردم میرفتم. سرعت گیر دارم این منطقه، کلا سرعت گیر و واقعا ماشین رو خراب میکنه. مثل این کلا زادش خرابه. حالا هم بریم داخل این مغازه تا ابوالفضل میاد. بریم مغازه و یک آش سفارش میدیم. خوبی چه ولی بی زحمت یه دونه از اینو آش بریزیم. یه 8 تا کاسه با 8 تا باشه. سلام. معلم ها رو سوار ماشین کردیم، آشو خریداری کردیم و ابوالفضل هم نان برکو تهیه کرده و دیگه بریم سمت مدرسه. خاطر مدرسه خدا جای خدا. ابو نه بیمونه
آقای خالدی. نظام خوبی ولش کتاب خاصه ولش. یادی از دوستان پرسیدم چرا سوپ نمیخوری؟ نه سوپ قبل از غذا میخورم به عنوان دسر. غذای خوشمزه جوزه کباب و کباب کوبیده و ایرانی ها عادت دارن چه سبزی های تازه استفاده کنن. کباب شده، فیلفل کباب شده، آرن خوشمزه است. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب خواب بودم و این چه چند بار گوشی من زنگ خورد و حالا بعد اینش متوجه شدم گوشی رو جواب دادم. دیدم یکی از معلمان مدرسه که اهل همون روستاست امشب معلم ها رو دعوت کرده و خیلی اصرار داشته که حتما بریم. حالا منم وسایل مزم کردم، شاید شب رو همونجا بمونم و داخل خوابگاه مدرسه بمونم. بریم ابوالفضل رو همراه خودمون بریم، ولی قبل از رفتن حتما یک شیرینی با خودمون میبریم. ممنون میشم اگه تا پایان ویدیو با ما همراه باشید. شب شلوغ شده، بعید بود شهرستان لردگان شب اینقدر شلوغ باشه. سلام دایی. خوبی آقا؟ خوبی؟ قربونت ازم. ما یه ضرب شیرینی تقلیمون میدونم 1 کیلو 1 کیلو نیم 2 کیلو بویم نظرم بهتر. کیلوی چقدره؟ ها بس بس.
نه پس قربانه قربون دست دنکن عزیزی 76 79 اوکی؟ دست دنکن عزیزی خیلی ممنون آقا اون باز آزتون خداحافظ ماشین رو کجا پارک کردم ایرادی که من دارم اینه که حافظه تصویری بسیار ضعیفی دارم لباس شیک پوشیده واسه مهمانی یالا کو عزیزم ساعت چرد چی چردی لباس قشنگ پوشیدی زیانتنه قشنگیله خوشتی پویی ابوالفضل نمبره منتظر ابوالفضل چی بیا خونه ابوالفضل هم داخل یک کوچه روزگار مونت خراب آها تا یادم نرفته برم یه تخت برش بگیرم واسه آشپزی خوب چی دیدن نداشتن تخت برش نداشتن وای نمایندگی انتشارات مدرسه
یه معلمی هم هست زیر بالا خون بویش جونم دست دهنک عزیزم بگی بجلو بشی بگی بجلو بشی بیا جلو بشه عزیزم بوتر لطفاً چراغا رو روشن کنید. نمیشه ببینیم در باز کنیم. تا خون در باز سیخچی ما یادت سی شو من موبایل بسازیم قبل آخر بگیریمش خان نبودیش بازیش ما در حال آماده شدن نه خبر خواستگاهی سنف والله ما متحدیم بچه هم دوریم نونیم زن دوما ایسوی میانه زن دوما ایتایی خواهن خواهد شبری؟ حاضر ها. نه ولی کشمو نه با خدا چه هست کنه نمی‌فهمم آینش این تلویزیون واسه تو چلمون چنده آی با قبلش چیزی میلاد بسونیم میدا خامرای زن داوم نشو. حالا دای ما داریم دست دارم چیزی خود آقای زنمه یا خاطر خان. آقای زنم دوست میشیش. چونی ما دست دوما بود. دوما خود نیست ماره. اما من اسم نیاری زنی؟ نه اسم آقا دست در نکن عزیزم خیلی من دست در نکن عزیز
Nasıl? Mouse? No? Ben Sana? bana استدامه İşte. O dست دهنک. دست دهنک نزدیک. مزید ماشین بلدات دست علی تبغى احسن عندي شيء دي او فقط میمونی میمونی زحمت کشید امید زای میشه امید زای میشه. خب دوستان متاسفانه ابوالفضل کلیه‌اش دوباره در گرفتن و به خاطر همین میخوایم اونو به بیمارستان ببریم. خب درد زیادی هم نداره، با یک مسکنی برطرف میشه. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. خب خدا رو شکر ابوالفضل الان حالش خیلی بهتره و هنوز با درد کلیه درد آشنا نشده بود و عادت نکرده بود، به خاطر همین خیلی اذیت شد و به من میگفت چطور این همه درد رو تحمل میکنی. من بهش گفتم فقط باید تحمل کنی و به این درد عادت میکنی. دوستان حالا چند نفری از دوستان در مورد ازدواج موقت یا همون صیغه درباره سوال پرسیدن و میخوام در این باره صحبت کنم. خب ازدواج موقت یا صیغه یکی از انواع ازدواج ها در اسلام به ویژه در مذهب شیعه هستش. حالا من اینجا یادداشتشون کردم که بتونم دقیق به شما این اطلاعات رو بدم و چیزی رو از قلم نندازم. خب این نوع ازدواج بر اساس توافق زن و مرد برای مدت زمان مشخصی انجام میشه و در آن مهریه تعیین میشه. یعنی قبل از این که این نوع ازدواج صورت بگیره باید یک مهریه تعیین بشه و مرد موظف به پرداخت این مهریه است. ازدواج موقت به طور قانونی در ایران پذیرفته شده و در چارچوب‌های شرعی و قانونی خاصی هستش. خب ویژگی‌ها و شرایط ازدواج موقت رو الان بهتون میگم. یک، مدت زمان مشخص. یکی از تفاوت‌های اصلی این نوع ازدواج با ازدواج دائم مدت زمان معین هستش که قبل از عقد توافق میشه. این مدت زمان میتونه از چند ساعت تا چند سال متغیر باشه.
که این نوع ازدواج داره مهریه هست. در ازدواج موقت مهریه باید مشخص و پرداخت شود. اگر مهریه تعیین نشود عقد صحیح نیست. عدم الزام به نفقه. برخلاف ازدواج دائم که مرد موظف به پرداخت نفقه به زن هست، در این نوع ازدواج مرد هیچ الزامی برای پرداخت نفقه ندارد و در صورت توافق مرد و رضایت مرد میتونه به این خانم نفقه بپردازه. و این که وقتی این نوع ازدواج مدتش تمام بشه و نزدیکی صورت بگیره، این خانومی که این نوع ازدواج انجام داده تا مدتی نمیتونه ازدواج کنه، چون احتمال میدن شاید حامله شده باشه یا بیماری چیزی گرفته باشه. دلایل مشروعیت ازدواج موقت: 1. پاسخ به نیازهای موقت. این ازدواج برای شرایطی در نظر گرفته شده که امکان ازدواج دائم وجود ندارد یا فرد به دلایلی قصد ندارد به طور دائم متعهد شود. 2. جلوگیری از روابط غیر شرعی. برخی از فقها این نوع ازدواج را راهی برای مشروعیت بخشیدن به رابطه میان زن و مرد می دانند. چون واقعا من این نوع ازدواج رو قبول ندارم. حالا شاید واسهتون سوال پیش بیاد که این نوع ازدواج خیانت به همسر هستش یا نه. خب از دیدگاه فقها و قانونی در ایران این نوع ازدواج خیانت محسوب نمی شود. در مذهب شیعه ازدواج موقت یک عمل مشروع و اگر مردی که همسر دائم دارد با رعایت شرایط شرعی و قانونی ازدواج موقت کند، این عمل خیانت تلقی نمیشه. در شرع مرد حق دارد بیش از یک همسر داشته باشد، چه دائم و چه موقت. همونطور که قبلا گفتم در دین اسلام مرد میتونه 4 زن داشته باشه. لزوم اطلاع همسر دائم، یعنی آیا باید همسر دائم از این نوع ازدواج که شوهرش انجام داده با خبر باشه یا نه؟ از نظر شرعی در مذهب شیعه مرد برای ازدواج موقت نیازی به اجازه یا اطلاع همسر دائم خود ندارد. از نظر قانونی، قانون ایران نیز الزام به اطلاع یا رضایت همسر دائم را برای ازدواج موقت مطرح نکرده است. با این حال ثبت ازدواج موقت در صورتی که منجر به بارداری شود ضروری است. خب از دیدگاه اجتماعی و اخلاقی میخوایم بپردازیم که این ازدواج خیانت محسوب میشه یا نه. از دیدگاه اجتماعی و اخلاقی چند خیانت محسوب میشه این نوع ازدواج، که اولین خیانت در احساسات هستش. بسیار از مردم به ویژه در جامعه ایرانی ازدواج موقت بدون اطلاع همسر را نوعی خیانت عاطفی یا اخلاقی می‌دانند. از نظر آنها ازدواج موقت ممکن است به اعتماد در رابطه زناشویی آسیب برساند و موجب رنجش یا سردی روابط شود. نقش شفافیت در جوامع مدرن حتی اگر مرد از نظر شرعی یا قانونی
ملزم به اطلاع همسر دائم نباشد، پنهانکاری میتواند به عنوان خیانتی عاطفی تلقی شود. بسیاری معتقدند که اطلاع دادن به همسر و جلب رضایت او نشانه احترام به رابطه است. خب تفاوت دیدگاه ها را هم بخونیم. موافقان میگن ازدواج موقت را حق شرعی و قانونی مرد میدانند و معتقدند نیازی به اطلاع همسر نیست. از نظر آنها این ازدواج میتواند از بروز روابط غیر شرعی یا مشکلات اخلاقی جلوگیری کند. منتقدان میگن آن را نوعی بی احترامی به همسر دائم تلقی میکنند و باور دارند که چنین عملی میتواند به بنیان خانواده آسیب برساند. دوستان، این نوع ازدواج در مذهب سنت، سنی ها قابل قبول نیست. همونطور که من با چند تا از سنی هایی که با هم دوست هستیم صحبت کردم و میگن حتی یک نفر به یک آخوند یا آیت الله گفته بود، سوال پرسیده بود آیا شما حاضرین خواهر یا مادر خودتون رو صیغه کنید و به ازدواج موقت یک مرد دیگه در بیارید؟ که طرف مقابل یعنی آخوند و یا آیت الله بسیار عصبانی میشه و با هم دیگه دعوا میکنه. چیزی رو که برای خودمون نمیپسندیم نباید برای دیگران هم بپسندیم. این نوع ازدواج خیانت محسوب میشه، هم خیانت عاطفی و هم خیانت جنسی. تعداد زیادی از روابط زناشویی به خاطر همین ازدواج، به خاطر همین پنهانکاری منجر به طلاق شد و زندگی اونها از هم پاشید. کاش این نوع ازدواج کلاً از ایران منع بشه و از لحاظ قانونی این نوع ازدواج غیر قانونی حساب بشه. حالا اگر سوالی درباره این نوع ازدواج دارین خوشحال میشم که در قسمت نظرات سوالات خودتون رو بپرسید. راستش من به خاطر حالا این که خودم زیرنویس میزنم و تا اون کارهای ویدیو رو انجام میدم وقت کافی ندارم که به سوالاتی که در واتساپ یا اینستا بهم میدین در اسرع وقت جواب بدم و از این بابت از همه شما معذرت میخوام. ولی خب سعی میکنم که به همه اونها جواب بدم. دوست عزیزی نوشته تو خیلی خودشیفته هستی. نمیدونم چرا همچین فکر رو کردین، ولی خب اعتماد به نفسم به لطف شما دوستان عزیز خیلی بیشتر از قبل شده. سوالات شما رو بخونم و الانم ساعت 2 شب هست، یعنی من تا فردا صبح بیدارم و باید حداقل نصف ویدیو رو زیرنویس کنم و بعدش برم مدرسه تدریس کنم و بعد تدریس چه به شهر برمیگردم بقیه ویدیو رو زیرنویس کنم و نمیتونم، واقعا نمیتونم این زیرنویس کانال رو به یک نفر دیگه بسپارم، چون اعتماد کردن
واقعا برام سخت شده و میترسم که طرفی که بهش زیرنویس رو دادم از طرف سایر کانال ها پول دریافت کنه و چیزی رو در زیرنویس ذکر کنه که من نگفتم. اسلام یعنی چی؟ خب اسلام یکی از ادیان معروف در جهان هستش و معنی کلمه اسلام در لغتنامه به معنای تسلیم شدن در برابر خداوند هست. دولت شما یوتیوب را سانسور می کند، چگونه از آن استفاده می کنید و ویدیو می سازید؟ این فیلترینگ یوتیوب و اینستاگرام و تلگرام و غیره حالا دلایل بسیار زیادی داره. یکی از دلیل‌هاش اینه که یوتیوب دولت بتونه کمبود بودجه خودش رو از طریق فروش فیلتر شکن تأمین کنه و دلیل دومش هم اینه که حالا در سال 1398 و سالهای بعدی در داخل تلگرام حالا کانال هایی تشکیل شده بودن که مردم رو تشویق به اعتراض می کردن و از این رو اعتراضات گسترده‌ای در ایران صورت گرفت و دولت هم تلگرام هم اینستاگرام رو داخل ایران فیلتر کرد و یوتیوب هم چون فکر میکنن دولت ایران چون فکر میکنن سازنده یوتیوب کشور آمریکاست، به خاطر همین یوتیوب رو فیلتر کردن. ولی خب همچنان از این فیلتر کردن برنامه و اپلیکیشن ها درآمد بسیار زیادی دارن. چرا پلیس ها ضعیفن؟ هیچی نمیتونن بگن. اینها رو تو کانال ها دیدم. خب من یک ویدیوی ضبط کردم و داخل کانال آپلود کردم و حتما میذارمش ببینید. تعدادی از مردم عشایر حالا نقش مأموران قلابی رو در کانال ها بازی کردن که وایرال شد و همه فکر کردن که این پلیس ها واقعی هستن و خاطر همین مأموران واقعی اونها رو دستگیر کردن و چند روز پیش پرسیدم فهمیدم که هنوز هم داخل زندان هستن. آیا غذای مدرسه وجود دارد و رایگان هست؟ خیر، وجود نداره و حتی برای دانش آموزان و معلمان غذا یا تغذیه‌ای وجود ندارد به صورت رایگان. چند سال پیش مدارس واقعا از نظر عملکردی خیلی بهتر بود. در اون سالهای قبل وقتی من حالا دانش آموز بودم، هر روز به دانش آموزان خرما، شیر، کیک، بسکویت و خیلی چیزها رایگان میدادن تا در حین درس خوندن ضعف نکنن. ولی به مرور زمان این تغذیه دادن یا خوراکی دادن به بچه ها کلا قطع شد و الان سالی یک بار تعدادی
شیر به صورت پاکتی به دانش آموزان میدم، چون معلومم نیست چه تاریخی دارند و آیا فاسد شدن یا نه. کجا میتونم از شما سوال بپرسم؟ در قسمت نظرات میتونید سوالات خودتون رو بپرسید. چرا زبان بختیاری تا این حد به زبان کردی نزدیک است؟ زبان بختیاری با زبان کردی تفاوت بسیار زیادی دارند و اصلاً شباهتی با همدیگه ندارند و یک نفر که به صورت کردی صحبت کنه من حتی منظور اون رو نمیتونم بفهمم و اصلا قابل درک نیست، ولی واقعا یک زبان بسیار شیرینی هستش زبان کردی، مخصوصا آهنگهایش که میتونین اونها رو داخل اینترنت سرچ کنین و گوش بدین. خب به آخرین سوالم پاسخ بدم. کسی که در کار ساختمانی کار میکند در روز چقدر حقوق میگیرد؟ خب این بستگی به نوع کاری هستش که داره، ولی میانگین درآمد یک کارگر در ساختمان حدود 700,000 یا 800,000 تومان، یعنی $10 در روز هست که واقعا توی این روزها جوابگوی یک زندگی نیست. امیدوارم هر کجای جهان هستین، داخل هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشین. دوستتون دارم و خدا نگهدارتون.